به نام خداوند. بینندگان ارجمند، سلام، وقتتان بخیر. امروز بازم برآمدیم به شهر ببینیم در شهر چه میگذرد. در اولین بخش برنامه آمدیم به ایستگاه یا عده غزنی. ما 6 ماه پیشتر حتی در نزدیکی های عید گذشته آمدیم در امی منطقه. از راننده ها پرسیدیم در رابطه به وضعیت راه کابل غزنی، در رابطه به کرا، در رابطه به امنیت، و ایشان شکایت داشتند که درا پلیس از ما پول میگیره، یا جنگ وقتی که بین دولت گذشته یا سابق و بین طالبان صورت میگیره راه بند میشه. اینی مشکلات است که صدرهای ما قرار میگیره معمولا. امروز بازم آمدیم در شرایط کنونی پرسان بکنیم از راننده ها، ببینیم که اینا از وضعیت چه حکایت دارن. آیا خوشی خود را ابراز میکنن، خوش هستند، خفه هستند، و یا بازم کدام شکایت دارن. شما ډرایور څوک د دلته؟ سلام، څنګه یې؟ جوړه په خیر طبيعت کنه کوم یو د موټر دی؟ موټر معکوس فولډر ولاړ ده. څه وخت راغلی غزنی نه؟ غزنی نه پرون راغله. پرون راغلی. او څه وخت ځې له خیره؟ نو سواری چې پیدا شي زو بل خیره. وضعیت څنګه د لاره کې؟ وضعیت ټول خلک خوشحاله دي، نه پوسټه شته، نه ډز ډوش شته، نه جنگ شته، آرام آرامی ده، څوک په چا باندې غرض نه لري، جی او راضي خلک. اوس د جنگ په خاطر په لاره نه درېږي نو؟ هیڅ بیخي درېږو نه، د اسلامي عبارت نه ټول خوشحاله دي. ما د وطنوالو نه دا خواهش دی چې د پردیو کشورو ته نه ځي، آبرو عزت افغانانو نه تویوي، په تیارو په وزرو پورې ځانونه نه تړي او نیمروز په لارو نه تښتېږي. دغه وطن دی، موږ او تاسې که مرګ وکړه ژوند و ډوډۍ هر چا ته رسېږي. روزیم په خدای باندې پور ده، خدای به راکوي. نو د دوی ما خواهش دی چې د نورو کشورو دپاره د اسلامي امارت موږ خواهش دی وروره چې دغه نظام سره صحیح کړي او د پاچاهۍ یو سیستم سره برابر کړي، خلکو ته کارونه پیدا کړي او د سراپۍ او بانکونه سره خلاص شي او د خلکو دغه مشکل حل کړي. یوه ګونه اوړه په 2000 افغانۍ دي، خور غریب هیڅ نشي اخیستی. یو ټیم غوړ په 2200 افغانۍ دي، هغه غریب کله زو رسېږي. ټول د دکاندارانو نرخونه برابر کو. نور خو نظام فضل د خدای دی، ټول صحیح دي، ټول خلک خوشحاله دي. څه ستونزه ده په لاره کې؟ په لار کې مو هیڅ ستونزه نه لرو. فقط سرکونه خراب دي. خیر هغه خراب شوي 20 کاله په افغانستان کې جنگ دی شوی، هغه به مثال ټول صحیح شي، جوړ بشي. په لاره کې څوک پیسې نه اخلي؟ هیڅ نه پیسې اخلي، نه څوک د چا نه پوښتنه کوي چې د امریکا نه راغلی، د اروپا نه راغلی، د ایران نه راغلی، د بلې خوا نه راغلی. هیڅ څوک چاته درېږي نه، څوک د چا هیڅ مشکل نه لري په لاره باندې. خیر اوسې، مننه. او تم ډرایور یې دلته؟ زم ډرایور یم. ته راته وایه کومه ستونزه شته لاره کې که نه؟ هیڅ ستونزه نشته، آرام آرامي ده په لارو باندې. څه شی غواړئ؟ څه غوښتنه لرئ؟ غوښتنه همدغه ده چې دغه نرخونه لږ کنټرول شي او لږ امنیت صحیح شي او دغه خلک اوس فعلا ډېر غریب دي، واس نه لري، د یو شي د خرید واس نه لري، یو کار پیدا شي او فابریکه ورته جوړه کړي، خلکو ته یو سهولت پیدا شي چې دغه خلک آرامه شي. اوس ښه ډېره څونه تفاوت، څونه توپیر راغلی په لاره کې اوس؟ ډېر توپیر، 100% توپیر راغلی. مثلا نه غل شته ده، نه درېدل شته دي، نه د وخت ضایع شته ده، فقط دغه لاره نه جنگ شته. جنگ منګ هیڅ شی هم نشته، آرام آرامي ده. دغه آرامي مې کفایت وړ ده موږ ته، نور ته دې موږ آرامي نه غواړو، خو فقط چې لږ ارزاني راشي، لږ د نرخو کنټرول راشي، انشاءالله نور مشکل نه لرو موږ. خیر اوسې، مننه. خیر. شما بیننده گزارش امروز ما از یکی از بخش‌های شهر کابل هستیم که مربوط ناحیه پنجم میشه، ایستگاه یا عده غزنی. ما در ابتدا هم گفتم مدت پیشتر ما وقت آمدیم راننده ها از پوسته ها شکایت داشتن، میگفتن از ما پول میگیرن. در جنگ میباشه بین دو جنا و ما مجبور هستیم معطل شویم. مثلا اگر ما در روز 2 پیره میزنیم، ما او زمان شاید در روز 1 پیرم زده نمیتونیم که رفت و آمد بکنیم امروزه. اما امروز دیدن که 2 تن از راننده خوشحالی خود را ابراز کردن و گفتن که فقط نرخ‌ها اندک کنترل شود، دیگه همه چیز درست است. سپاس از اینکه تا این لحظه شما بیننده این بخش گزارش ما بودین. فراموش نکنین بخش‌های دیگه گزارش ما هنوزم باقی مانده.
به این بخش گزارش ما همچنان خوش آمدید. حال هم آمدیم به ایستگاه کندهار یا اده کندهار که در کمپنی موقعیت دارد. در چند روز اخیر ایستگاه یا اده کندهار شاهد هجوم یک تعداد زیاد وطندارا خصوصا جوانان هستند. هر کس تلاش میکنه بره به طرف هرات و کندهار و اما قسم برن به طرف ایران. بیاییم که با هم از اینا دیدن بکنیم و امرایشان گپ بزنیم چه باعث شده، چرا میرن، چرا وطن را ترک میکنن اینا. شما کجا میخواین برین؟ منم میخوام لالایم بیادره که میره کجا میره؟ ترکیه میره بخیر. از کدام راه؟ از رای قاچاق برای قندار و چیز میره. قاچاق نمیفهمین که خطر داره؟ بس چی کنیم دیگه؟ از اینجا قضیه خطر کرده، او خطر خوب است. حالا فعلا چی خطر وجود داره؟ بس خطر وجود داره دیگه. شرایط خراب است، کار نیست، غریبی نیست. پیش از این چی کار میکنه؟ پیش از این دیگه بود دیگه، این وظیفه خود بود. این وظیفه خود. ها. تشکر. دیگه کی رفته نیست؟ شما کجا میرین؟ سلام برادر، من میخوام برم ایران. ایران میری؟ میرم ایران. چی کار میکردی اینجا؟ اینجا قبلا متعلم هستم ولی الان کاربار نیست دیگه، اینجا مجبوریم بریم ایران. پس میری ایران. آه. ایران زندگی کردی، بلد هستی؟ قبلا رفتم 3 سال. بازم میخوای بری؟ دیگه مجبور هستیم بریم ایران. تشکر. تشکر. بیشتر میریم. خودت کجا میخوای بری؟ ایران. ایران چرا میری؟ به خاطر کار. به خاطر کار؟ در کابل کار نیست؟ من از کابل هستم، از تخار هستم. خب تخار کار نبود؟ بود، چرا نبود؟ خب چرا میخوای ایران بری؟ اندازه کمی. به اندازه هست که دیگه خلاصه کلی مردم. شما چیشان میشه؟ با کوکوش میشون. کاکایش هستین؟ این بچه کام میره؟ آی بچه کم میره. این چیتون میشه؟ این بچه مومویم است. بچه مامایتون هست. هر دوی از اینا رو در موتر میشونین و میرین یا شما میرین؟ ما میرم، ما خودتون میرم. خود من میرم. چرا در تخار کاربار زندگی نیست؟ نه. مجبور هستیم برین. تشکر. بری بار خیلی زیاد است و راننده ها هم تحمل بردباری ندارند. میخواین تکت موتر بگیرن و برن. شما چی میکنین اینجا؟ ما میرم قندار. قندار چی میکنین؟ کار میکنیم. اینجا کار نیست؟ صحیح هم کار است. خانه کجاست؟ خانه اینجا است، در کابل است. کابل است. همیشه قندار میری؟ همیشه میرم. رفت آمد داری؟ رفت آمد. ایران خونه میری؟ نه ایران چی کنیم؟ کشور ما. مردم چی میکنن؟ یا مردم بس که از طرف پاکستان روایستان که از طرف ایران. تشکر. اینی بچه ها چی میکنن؟ شما اینجا چی میکنین؟ چرا بیری بار است؟ بارش که مردم طرف ایران میره. خب اینجا تکت میخواین بگیرین؟ چه وقت بخیر میرین حرکت دارین؟ همین که تیکت بیتا میریم دیگه طرف ایران. یک تکت چند است قیمتش؟ فعلا 1600. 1600 افغانی. بله. تا کجا؟ تا نیمروز. تا نیمروز. بله. قیمت شده تکت؟ ارزان تر بود فکر. ارزان‌تر بود، 1100 افغانی بود، حالا 1600 افغانی شد. یکم نزدیکتر بیاین شما. دیروز جنجال بود، درات 4 روز لر بسته بود و میدونی تاکید ندادم، باز میگه کرایه نیست تو هستم، باز این خط برای ما آورده بود. خط برای آورده که نمروز 1664 516 1300 ایرات 1700 نرخنامه را کی داده برتان؟ مجاهدین داده ملا. رسمی است. رسمی است نه. صرف خودتان نیست. آفر از ما خود نیست. زیاد نمایندگی هست که مثلا اینجا 16 سرپا میگن 16 سرپا میره وقت زمان در داخل موتر شیست میگه اینا تا 18 سرپتی. خود چرا 18 سرپتی؟ از خاطر از تا تکی 16 سر میگه تو برای مجاهده بود که برای ما 16 سر ما 16 تیکت کردیم اما از ما 18 سر میگیره. دیروز هم شو بابا ما خاطر نرفتیم به امروز ماندیم با. شما کجا میخواین برین؟ امروز. امروز باز کجا میرین؟ باز امروز میریم دیگه. ایران هم میرین؟ ایران میرم ما. کابل زندگی میکردین یا ولایات؟ کابل زندگی میکنیم. چرا میرین ایران؟
و خاطر از اینکه مثل ما اور نفر هزارها نفر سرنوشتش خراب شدن. یک تنها سرنوشت من میلیون ها نفر از فکر میکنین آرامی نیست در افغانستان؟ اگر آرامی دم باشه تا وقتی که سمسه آرامی میشه خیلی گپسه. خیلی گپ. دیگه. حالا فعلا امنیت درست نیست. امنیت اگر درست باشه درس و تعلیم نیست، کار و بار نیست، هیچی نیست، چی کیده اینجا؟ تشکر. شما بیننده گزارش ویژه ما هستین که امروز در کابل چه میگذرد. ببخشید شما کجا میرین؟ ما بخیر طرف ایران. طرف ایران. کابل زندگی میکنین یا در ولایت؟ این مزار شریف. مزار شریف. در مزار شریف کاروبار نبود که شما میخواین ایران برید؟ والا دیگه قدر حسابا دیگه کتوبات هست و نه حساب دولت معلوم است و نه حساب طالب دیگه. مردم از خود کشیده راه دیگه چی بکنه دیگه؟ مردم کشید ما هم خدا بکشیم. والا دیگه چطور بکنیم دیگه وضعیت خراب. در مزار امنیت چطور بود؟ خوب بود بد نبود. مشکل چی وجود داشت؟ چی مشکلی بود؟ کاروبار نیست. مشکل نمیاد. کار نیست. کار نیست بله. فقط بیکاری. فقط بیکاری. تشکر از شما هم. خودت خسته و میوه خشک مفروشی. چطور کارت؟ خوب است گزاره میکنم. گزاره میکنه؟ راضی هستی از کارت؟ آه. تشکر. خودت کجا میخوای بری؟ سلام علیکم. خوب است؟ علیکم سلام. خودم نمروز بخیر منو. بعد از او کجا میری؟ بعد از او بخیر پلان داریم که ایران بریم. ایران بری؟ در گذشته ایران رفتی؟ قبلا رفتیم بله. چند سال پیش؟ این مدت یک 3 سال پیش. 3 سال کجا بودی؟ در بودی؟ نه از مزار رسیم خودم و در کابل در ایران در 72 تن قم. فکر میکنی از افغانستان که در ایران کار خوب است؟ فعلا شرایطش دیگه که میبینیم خوبتر از نسبت به اینجا. به خاطر که اینجا شهر ناامن است دیگه. فعلا نارامی نیست؟ آرامی خواهد آرامی خواهد بازم شرایط دیگه اعتبار ندارد. افغانستان است دیگه. تشکر. سلامت بخیر. زنده باشین. به یکی از نمایندگان تیکت فروشی میریم اگر. سلام. شما میتونید کمی گپ بزنین برای ما؟ یکی از نمایندگانی که تیکت مفروشن درست است اینجا؟ تعداد مسافرها یا کسایی که به سمت نیمروز میرن فکر میکنین در این وقتها زیاد شده یا با این پیمانه همیش رفت آمد داشت؟ نه به هیچ وقت این رقم زیاد نشده بود. این روزا بسیار مسافر زیاد شده، حتی موتر پیدا نمیشه. موترهای خرد مسافر انتقال میده، حتی کاستر مرسیدس مسافر روز به روز بیشتر میشه. موترهای بسای کلان حداقل چند موتر کار میکنه در این مسیر؟ بیشتر از 1500 باشه. یعنی 1500 موتر که روزانه رفت آمد میکنه هنوزم رسیدگی نمیتونن به اینا؟ هنوزم رسیدگی نمیتونن. تخمین زده میتونین که روزانه چند نفر میبرای از اینجا میره او طرف؟ هر نمایندگی دیگه 20 تا 30 تا موتر روان میکنه. هر موتر ما چند نفر میبره؟ 55 نفر. 55 اینا ضرب 1000 بکنیم. بله. هنوزم مسافر موتر رسیدگی نمیتونه. بیشتر خودتان میبینید که مسافرها میالم بسیاریش در این سرک از بسیاریش از 2 روز به ایسو تکت نمیافت. 2 روز منتظر هستن تکت پیدا نمیکنن. بسیاری موترها رو ما از او خالی میطلبیم که باش مسافر نمانم، بازم رسیدگی نمیشه. تکت یا کرایه چقدر بالا رفته نسبت به 1 ماه 2 ماه پیشتر؟ نفر 1400 بالا رفته. دلیلش چی است؟ دلیلش است که ما موتر از او خالی میطلبیم، مسافر از او نیست که طرف بیا از او خالی می از او مجبور است که 400 بلندتر باشه. و تیل هم بالا رفته؟ تیل نخیر، تیل کم ارزان شده حساب کنم. تیل ارزان شده یا دیزل میخوری موتر؟ نه دیزل میخوره یا 45 روپیه شده. 45 روپیه شده؟ بله. در کجا او در مخ 59 روپیه تیل مندازیم چرا؟ غزنی اینجا 59 روپیه است. در غزنی و طرفا 45 روپیه. شما در اونجا تیل گیری میکنید؟ بله. من را ماندم که در کجا 45 روپیه است. زنده باشین. تشکر. و شما بیننده گزارش ویژه ما هستین. سپاس که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین. فراموش نکنین که یک بخش دیگه ما همچنان باقی مانده.
حالا هم بخش اخیر برنامه یا گزارش امروز ما. امروز در کابل چه میگذشت؟ شما در دو بخش دیدین، اما در بخش اخیر آمدیم به زیر پل کوته سنگی. کسانی که کار میکنن، دست فروش هستن، کراچی دارن، امروز از اینا قسم میکنیم و گپ میزنیم. خبری حکم مالک زرا فقط دوم را راتو ایسه دا خوان کوي کنه او ډیر خون کوي د مزدار خواړه دی د 2 روپۍ دی اخیستی نیم خوراک د سباني لپاره. کور چیرې ده؟ غزنی ولایت کې. غزنی ولایت. څه وخت راغلی له خیره؟ 2 ورځې کېږي دلته راغلی یم. او څه خبرې دي؟ څه حالات څنګه ده؟ بس حالات نورمال ده، ښه وضعیت روان ده. نو خوشحاله نو؟ طبعا خوشحاله یو. بس نوش جان دی. و کار خودت چطور است؟ سلام. سلام برا سعادمان. جگر فروشی است؟ با جگر فروشی. یگان تو میگه دل و جگرت بخورم. یعنی اینقدر مزه‌دار است. حالا دیگه مردم اصلا میخورن دیگه. چقدر وقت جگر مفروشی؟ ما تقریبا 3 سال میشه که 3 سال میشه. چطور کاروبار در چند روز؟ والا وقت خوب بوده که 2 سال پیش خوب بوده. وقتی که همین طالبا و چیز آمده کارا خراب شد. کارا خراب شده. ببین روز اول، دوم، سوم که طالبا آمده، مثلا این امروز روز 11 است، 12 است، کار یک ذره خوب شده کم کم یا امور رقم است؟ از وقت چیز خوب شده. از روزای اولشون کده. یعنی تغییرات آمده؟ تغییرات آمده بسیار. یک حالت استاد نبوده. نه دیگه یک رامی آمده از کرا بوده که بیادر نمیمونده، نو صبره ای صبره بسیار اذیت میکرد. از وقتی که می طالبا آمده با امیدی بود نه اذیت میشه آدم، نه دیگه میکنن نمیمونن، چیز میمونن، کار نداره در کار. از کرا چرا میگفتی طرف برو؟ بخاطر که راه را گرفته بودین یا کدام چیز دیگه؟ از کرا از این خاطر میگفتن که پیسه بدیم. یا پیسه نمیگیرن؟ نه طالبات کار کس کار ندارن. یک میگه در این سرک استاد نکنین دیگه باز کار بار ندارن. بالاخره خوش هستی؟ خوش هستیم از ایشون. کار دوگام خوب شد. بیا خیر باشه، چیزی که خواست خدا باشه. کار بارت برکت. سلامت. خیر ببینی. زنده باشید. و گپ خربوزه است. چیت میه؟ خنده میه. از کجا میخندی؟ هنه دمیدانم. باید انسان خنده کنه که لبخند داشته باشه. خربوزه چند است؟ پاو داره پا. پاو داره پا. دانش چند است؟ مانه طول میشه سیر 130 پا. بچه شکلش کفیده است از 130 پا. اینا را خب ما سیر 90 داشت. باش ما ببینم یک دفعه. یه از شیرینی کفیده یا در زمین خورده؟ از شیرینی؟ صبر کن. نه بچه شیخو از موتر افتاده کفیده. نه از خود جدادش کفیده ای. چقدر میه وزن زمین؟ نه دیگه 4 کیلو. 4 کیلو؟ چند میشه؟ 70. چند؟ 70. برو همین 50 رو پس مشت. نه تمام. شد؟ تمام میشه. نه میکنه. همین داره پید نمیمونه جان. خوش هست ایست؟ و ما سیر 90 پا میریم. پایر پا کرام. مسئله چنک نباشه نمیشه نه؟ شلخ صحیح و گپ صحیح. 60 از مش سیست؟ برو 60. داره پا پیدیتم نرمال. 65. ما یک کارچیوان تمام. 65. نه خیلی نمیکرم بخیر. اشکاندی کنیز 50 رو میتی میکرم نمیکرم. کارت چطوره کارت؟ خوب است شکر خدا. راضی هستی؟ شکر. اما چند روپیه که پیدا میکنی خرج روزانه‌ت میبره؟ نمیبره. امنیت توی گپا چطوره؟ هیچ خیر و خیر. کدام مشکل وجود داره؟ نه هیچ وجود نداره. که ما نه کسی کار دار نه دیگه. هم کار غریبی خو میگم شب پس میخوام. او شما را یک لقمه کار. یک لقمه نان ما زای چی؟ دوست میمونیم بدگاه. دیگه. زنده باشین. زنده باشین. و رسیدیم به آدم پاروک بود. بریم پیش از این جوان کاکا. سلام. سلام یاد جور. خوب هستی بیادر؟ هستی جان جوره. چطور خربوزه فروشی؟ والا شکر خوب است کاربار. پاو چند است؟ پاو داره پا. و این دانه یکیش چند است؟ دانه کی سیر کی سودا می سیر 130 روپا. سیر 130. ها. وام 130 بود. ها. هر کس بدل خود دیگه کسی نرخ میمونه. آره نرخ. خربوزه کجا است؟ این خربوزه که لگه. خربوزه که لگه. روز 400-500 برتون میمونه. پیش زیاد میمونه حالا چند روز کاربار سش. 300 خو میمونه. 300 200 200 میپره. راضی هستی؟ راضی هستم شکر. مشکلات چی است؟ دیگه مشکل ندارم.
چهار طرف خانه میری و میای در شهر و بازار مشکل چی است؟ هیچ مشکل دیگه اتاق گرفتیم خودم چی هستیم خانه لغمان میبریم. چقدر وقت میشه اتاق داری؟ یک دو ماه میشه. در 2 ماه فکر میکنی امی تغییرات که آمده، تحولات سیاسی که آمده، دولت ها بدل شده، تبدیل شده، کدام تغییر که آمده خوب شده یا بد شده؟ تغییر آمده که دوزادوزی گم شده دیگه چی از لوچکات دیگه گم شد. حالا خوب کاروبار روان است دیگه پیش زیاد کمی میگن حالا کم میشه. دیگه چند روز که کار کم شده؟ کار کم شده. کارم کم شده. امی آدمای لوچکا گم شده. کم شده. او کاروبار هم سست شده دیگه پیش زیاد میکنیم حالا کاروبار جور شده دیگه همه چیز درست است. درست است کاروبار که جور شده درست است مردم پیشرفت کنه چه کنه جور میشه. خیر ببینید. بخیر. زنده باشید. زنده باشید. شما بیننده گزارش ما از شهر کابل هستین. ببینین در کابل چه میگذرد و کسانی که بوت میدوزن و بوت رنگ میکنن. ما خو یک رواج داشتیم، یک کسی که از یک منطقه تیر میشد میگفتیم بیا یک گلاس چای میخوری؟ چای میخوری؟ که من ششتم دیگه میگی چای. حالا قربانتم خونشی که بره باشه برو. بچه کو چی گپ آفرین آفرین. از کل گپ میگذریم. در کابل چه میگذره؟ خوب میگذره. چه تغییرات آمده؟ تغییرات بسیار تغییرات آمده. تغییرات خوب چی است؟ تغییرات بد چی است؟ تغییرات خوب نمیست، کمی آرامی است، آرامی بیغمی است. رشوت خوری گم شد، بدنالتی گم شد، آرامی شد، طالبا اسلامی است. بیغم غریبی تکو کار تکو دراز هم باشه کار نداره. این بسیار خوب شده. این طالبا بسیار خوب است. از این ظالما کد، از این وطن فروشا کد، این وطن خاک مادر است. مادر خدا یا سودا کرد. مادر خدا که سودا کرد دیگه در قصه دیگه کچی است. این خو وطن خود سودا نمیکنه. اشرف غنی خان ایزا گریخت تک در امریکا کرده زن اولاد خود. یعنی طبقه غریب سوخته. در این دنیا هم سوختیم در اون دنیا. خدا براستی نه والا در این دنیا هم ساختم در این دنیا نیست که دروغ بگو دیگه بگو از خاطر نفقه عیال خود یک لقمه نان خدا پیدا کنه. رشوت خوری گم شد دیگه نه پدنالتی بیغم نسیه بیغم نمازه که بخون غریبی تکن. خیر ببینی. قربانت. خدا کمت نکنه. نوکرت هستم. مسکر نجیب است ما 2 دور اسکری هم کردیم. خیر ببینی. قربانت. تشکر. تشکر. سپاس از اینکه بیننده ما هستید و در کابل چنین وضعیت میگذرد، چنین حالات حکم فرماست. کار واقعا کم است. میبینین که مردم بیکار شدن. چرا بیکار و بیغم و چه رقمی میگن شیشتیم بیکار و بیغم باید توزیع کنی، پلاستیک کنی، پیسه جمع کنی. مشتری باشه دیگه توزیع کنم چی کنم؟ خریدار کم است؟ خریدار کم است. مردم میترسه از خانه بار آمدن نمیتونه. این مردم چرا میترسه؟ مردم زمین میترسه دیگه. جنگ دیگه افغانستان یک دفعه جنگ نشده، 100 دفعه جنگ شده. میترسه میگه جنگ میشه، کدام گپ میشه، دوزا میشه، چی کدام از اینا میترسه. مسئله دوزا میگن کم شده، از زیاد شده. چرا؟ نه دوزا کم شده، الحمدلله دوزا کم شده. باز این منطقه بازم طالبا خوب است. دیروز من خودم چشم خود دیدم، یک زنکه را نصیحت میداد، کدام ترس سیاست نمیکرد، نصیحت میداد خوار من، مادر من صحیح بگردن، خودتان با ایجاب کنن، خواهش میکنم. هم تو میگفت کدام گپ غلط نمیزد. تغییرات از دید خودت چی است؟ چه تغییرات آمده؟ تغییرات همین تغییرات است دیگه. مردم میترسه از خانه بار آمدن نمیتونه. باز هم جنگ طوال افغانستان جنگ خلاص نشده. یک امی بانگا آواز نیست. امی گپ هاست دیگه. تغییرات خود شما باید میفهمون دیگه. باید بسیار تشکر. خیر. اسلاف خو گرفته؟ گرفتیم الحمدلله. شکر.